یه لحظه. الو. چی؟ مامان قبول کردن؟ آره، دیروز گفته که بیاین خونم. آها، کسی به من یه لحظه گوش کن من بیمارستانم کار دارم. خیلی خوشحالم مامان قبول کرد. خوب گوش کن، دارم میرم، دوست دارم. خداحافظ. تورشانس کاریتون دارن. سلام پدر. علیک سلام پسرم. مامان کجاست؟ نمیدونم، من از دفتر اومدم دیدم خونه نیست. خیلی خوب. من از بیمارستان اومدم، خوابیدم، پا شدم، هنوز خونه نیست. یعنی کجا میتونه رفته باشه؟ من که نمیتونم بهش بگم کجا بره و کجا نره، خودش اختیار داره. از کارن میپرسم. کارن دیگه کیه؟ مادر و پسر هر دو دیوونه شدن. اسم دخترتون چیه؟ اسمش کارنه؟ بله کارن. چی کار میکنه؟ داره ارشد روانشناسی میگیره. دخترم خیلی باهوشه. شما ندا رو فرستادید خونه ما؟ نه، اما اون میدونید این روزا دنبال خواستگار برای دخترمه. این گوشواره یه دختر توه نه؟